آبگوشت داریم. چه آبگوشتی؟ به این میگن آبگوشت عیونی. تو دیزی سنگی هم پخته به روش فرهادپز با گوشت گردن. بریم ببینیم چجوریه. برای درست کردن این دیزی عیونی ما اول گوشت گردن میخوایم و یه کوچولو دنبه. بریم بگیریم. ماشاءالله. یه گردن زحمت میکشه آقا شهرام اول به ما میده واسه این آبگوشت مشتیمون. آقا شهرام بهترین گوشت واسه آبگوشت گردن گوسفندی. گردن گوسفندیه. بله. اینم از گوشت گردن که دادم تیکش هم کرد و اینم از دنبه. واسه شروع باید یه مقدار دنبه ها رو برش بزنیم. یه چند تا تیکه دنبه رو اول برمیدارم توی ظرفمون میذاریم و میپزیم. قانون استفاده کردن از دیزی سنگی واسه اولین بار اینه که شما اول دنبه بندازین داخلش و یه چربش بکنین، بعد بتونین مثلا سریای بعدی ازش راحت تر استفاده کنین. ولی من سری قبل این کارو کردم. این روش فرهادپزه واسه پخت یه دیزی مشتی. دنبه ها رو میندازم توی ظرفی که گرم شده تا یه ذره آب شه. یه کوچولو دنبه ها باید آب بشه تا کار ما هم شروع بشه. تو این فاصله 3 حبه سیر با یه دونه پیاز رو خرد میکنم. لازم نیست خیلی ریز بشه، تو همین سایز کافیه. سیرا رو از وسط فقط دونست میکنم. دنبه ها که روغنش در اومد پیاز و سیر رو اضافه میکنم. بعید میدونم جایی تا حالا این روش رو آموزش داده باشن یا شما دیده باشین که اول دنبه رو آب بکنن بعد توش پیاز و سیر بزنن. ولی این روش فرهادپزه. امتحان بکنین ببینین چی میشه. 2-3 دقیقه که تفت خورد گوشت گردنمون که شستیم و تیکه کردیم و بهش اضافه میکنیم. تمام. یه پیمونه نخود، یه پیمونه هم لوبیای سفید و از شب قبل گذاشتم خیس خورده. 2-3 سری هم آبشو عوض کردم. اینم الان وقتشه که اضافه شه. برای این مقدار مواد باید حالا 4 لیوان آب بهش اضافه کنیم. 2 تا دیگه دنبه هم دارم که الان اضافه میکنم. یکی از فوتای کار این مرحله است. بیا پایین. یه دونه تور برمیداریم اینجوری میذارم اینجا که راحت تر بشه. 2 تا برگ بو، چند تا تیکه چوب دارچین، 2 تا هل. من از وسط هلم نصف میکنم. خب و لیمو عمانی که فقط کافیه بغلش رو چاک بده. حالا اینا رو همه رو با هم توی این توری گره میزنم. به خاطر اینه که خیلی راحت تر بعدش بتونم درش بیارم. آماده شد. میذارمش وسط دیگ و تمام. درشو میبندم. رفت واسه 3 ساعت دیگه. بعد از 3 ساعت میرسیم به مرحله دوم پخت. 2 تا سیب زمینی میخوایم متوسط باشه، 3 تا گوجه فرنگی متوسط، 2 تا بزرگ میتونین بردارین، 2 قاشق لب‌پرم، 2 قاشق غذاخوری، ربع گوجه میخوایم، نمک، فلفل، زردچوبه، فلفل قرمز هم حتما اضافه کنیم. فلفل و زردچوبه و فلفل قرمزتون هر کدوم 1 قاشق چایخوری باشه. واسه نمک 1 قاشق غذاخوری بردارین. میخوام رب رو اضافه کنم. چوب دارچین و لیمو عمانی رو میتونین همین مرحله بردارین. اگه میخواین یه مقدار مزه بیشتری بگیره میتونین بذارین بمونه، ولی به نظر من تا این مرحله کافیه. حالا ادویه رو اضافه میکنم. باز یکم هم میزنم. 2 تا سیب زمینی رو میذارم.
از اونجایی که نباید آب به آبگوشت اضافه کرد، من آب آبگوشتم رو از همون ابتدای ذره بیشتر گرفتم. حالا تو این مرحله گوجه ها رو که میخوام بذارم شاید یه ذره سخت‌تر جا بشه. شعله‌ش رو همونطوری که می‌بینیم باید خیلی کم باشه. اگه میتونین شعله پخش کنم بذارین که چه بهتر. این هم از آبگوشت جا افتاده ما. 2-3 بار تو این فاصله من یه همی زدم که قشنگ همه جاش بپزه، چون ظرفم کوچیک‌تر بود، مقدار نفراتم بیشتر بود و دیزی سنگی از این بزرگتر نداشتم. ببین این سیب زمینی ماست که دیگه له شده هست. باید بیارم بیرون. هم گوجه است، هم دنبه نازنینه. حالا میارم جدا میکنم. استخونا رو باید قشنگ جدا بکنم. این استخونای گردن و اضافاتش رو بگیریم و بعد بکنیم. ببین گوشت باید به این درجه از پخت برسه که قشنگ راحت جدا شه. استخونای گردن رو جدا کردم، پوست سیب زمینی و گوجرم گرفتم، آبش هم جدا کردم. حالا نوبت کوبیدنه. من عادت دارم قشنگ میذارم خشک میشه، یعنی اصلا نباید آب توی این بمونه چون خراب میکنه. شل که بشه زیاد حال نمیده. واسه همین قشنگ میذارم خشک بشه. تو این مرحله اصولا چون از گوشت گردن استفاده میکنین، با اینکه استخونو میگیرین ولی ممکنه باز یه استخونای اون زیر حس بشه که هنوز خوشبختانه حس نشده. تاریخچه آبگوشتم که براتون گفتم توی ویدیو. یه چیزایی اینجا حس کردم. نه چیزی نیست کار. دیگه قضیه کوبیدن داستان داره دیگه. این دست به اون دست و اون دست به این دست و بقیه منتظر سر سفره که شما آبگوشت رو بهشون برسونید. آبگوشتی که گوشت و موادش اندازه باشه اینجوری میشه. نگاه اینجوری قشنگ رشته‌ای میاد بالا. این قاشق هم دهن نزده است. گفتم از دیگش بزنم که به نیابت از شما یه لقمه رفته باشیم. جای همگی خالی. گوشت که ما رو چند ساعت دیوونمون کرد. مزهش به خدا بی‌نظیره. حتما با همین دستور رسیپی درست بکنین، خانواده ببینین چی میگن. آقایون مخصوصا. واسه خانماتون یه بار آشپزی بکنین، یه جمعه مشتی بذارین واسه این. تمام دیگه امضا رو گرفتیم. یا علی.